توی تنهایی یک دشت بزرگ که مثل غربت شب بی انتهاست، یه درخت تن سیاه سر بلند، آخرین درخت سبز سر پاست. رو تنش زخمه ولی زخم تبر، نه یه قلب تیر خورده نه یه اسم، شاخه هاش پر از پر پرنده هاست، کندوی پاک دخیله و تلس. چه پرنده ها که تو جاده کوچ مهمون سفره سبز اون شدن، چه مسافرا که زیر چتر اون به تن خستگیشون تبر زدن. تا یه روز تو اومدی بی خستگی با یه خورجین قدیمی قشنگ، با تو نه سبزه نه آینه بود نه آب، یه تبر بود با تو با اهرم سر. اون درخت